غلامی آفتابم، هم از آفتاب گویم. نه شبم نه شب پرستم، کی حدیثی خواب گویم. چو رسولی آفتابم، با طریقی ترجمانی، بنیهان از او بیپرسم، با شما جواب گویم. با قدم چو آفتابم، با خرابه ها بیتابم، بیگریزم از عمارت، سخنی خراب گویم. با سری درخت مانم، که ز اصل دور گشتم، با میانه قشورم، همه از لباب گویم. من اگرچه سیبی شیبم، ز درختی بس بلندم، من اگر خراب و مستم، سخنی صواب گویم. با زبان خاموش کردم، که دل کباب دارم، دل تو بسوزد در من، ز دل کباب گویم.
مشعلی خورشید که از نورش جاها را زیور است، شمع باشی گرم در مهرش که تشنی ها سر است. مشعلی خورشید که از نور جهارا زیور است، شمع باشی گرم در مهرش که تشتی ها زر است. داغ ها دارد فلک بر سینه از مری رخش، بهای داغ باشد و که گویی اختر است. مرزی داید رنگ از آینه چرخی که بود، ناینم هر مایه همچون سیقلی روشنگر است. نوروز روزی نخستی آفرینش است که هرمز دست به خلقت جهان زد و 6 روز در این کار بود و 6مین روز خلقت جهان پایان گرفت و از این روز که نخستین روز فروردین را هرمز نام دادند. 6مین روز را خرداد گفتند و مقدس شمردند. نیاگان ما هر یک از 30 روز ماه را به نام می خواندند. خرداد روز در فروردین ماه آخرین روز جشن نوروز ایشان بود و نوروز خردادی یا نوروز بزرگ خوانده می شد و آن را بهترین و گرامیترین روزها می دانستند و بران بودند که بسیاری از کارهای بزرگ در آن انجام گرفته یا خواهد گرفت. ماه فروردین روز خرداد زردشتی سپیتمان دینی مزده اسنان از ارمزد خدای بپذیرفت. ماه فروردین روز خرداد جمشید جهان بیمرگ کرد، بیزرمان کرد. ماه فروردین روز خرداد فریدون بخش جهان کرد، روم به سلم داد و توران به تور داد، ایران شهر به ایرج داد و 3 دختر خسروی تاجیکان شهر بخواست و به زنی به پسران داد. ماه فروردین روز خرداد منوچهر بر کین ایرج بیرون آمد و سلم و تور را به کین ایرج بکشت. ماه فروردین روز خرداد گشتاسپ اژدها را بکشت
نوروز این آیین باستانی ما فوق‌العاده پر اهمیت و از آن بهتر فوق‌العاده زیباست. ملت هایی که خودشون رو در گردباد حوادث در قرنها و سالها زنده نگه داشتند و از امواج وقایع سلامت و شاداب برآمدند، آیین‌هایی رو که عرضه کردند پر از فراست‌های حکیمانه است و گذشته از آنچه که پاسخگوی نیاز و ضرورت زمانه هست، دارای اشاراتی مبنی بر جاودانگی خودشون هست. باز این زمین تندگام برف را ز روی گرده می تکاند و به 100 زبان آفتاب را می دهد سلام. باز باد خوشخبر از بهار برشکفته می دهد پیام. می دود میان لاله ها غزل سرا، جام هایشان می زند به جام. باز ابر باردار خیمه می زند به روی بام. باز بر شگون مجلس بهار بید می پراکند به رقص صوفیانش گیسوان سبزفام. باز نبض جویبار نقره می زند به توده علف با گذار آبهای رام. روز می رسد، روز دیگری که از نوی گرفته نام. خواست زجا مردمی به راه مردمی نهاده پا، در سرود در صلا سال نو سلام، سال نو سلام.
این آیینی است فوق‌العاده دیر از آن مردمی که سرزمین پهناوری زیست می‌کردند که محصور است بین دامنه‌های پامیر، دامنه‌های قفقاز، میان سیحون و جیحون، سمرقند و بخارا تا کنار اروندرود، دامنه‌های البرز که یک گوشش هم میرسه به آب‌های خلیج فارس. این آیین که گوشه‌هایی از آیین آداب مغان رو در خودش داره، آداب زردشتی رو در خودش داره، بعدها هم چیزهایی از روزی ناآبادیش تاجیک زبان آباد کرد
ایجاد کرد. دولت از حرف وزنی، دولت از شعر رنگی. از چنان شعری که هر یک گذشت جویه از خون فرزندان اوست. تاره نور از آتش‌های زردشتان اوست. در سرایش تاجیک از وقتی نبود، گرچه با گبر و مسلمان هم سرا بود، هم رسول و هم خدا بود، در زبان اما جدا بود. از سری سردار افتادند نازل‌های او، تا نفتد بر زمین قدری سخن. در سری سردار جان دادند شاعرهای او، تا نفتند از زبانی خویشتن. در حد و سرحدشناسی جهان سرحد تاجیک زبانی تاجیک است. تا زبان دارد وطن دار است، تا زبان دارد بسیار است. بسری تو دیمش کاشکی من رمان شب بسری تو دیمش باندرای تو دیجان چار باندرای تو دیجان کاشکی من کافان شب بسری تو دیمش دم کاشکی من رمان شب بسری تو
kendi kelle kendi kelle küştür kelle kendi kendiye belhayı uçtur kara kendiye uçtur başıma der belendiye belhayı uçtur kara kendiye hay kara kendi kelle kendi çeşmani uçtur oyna bendi در بلندی لبهای مشت خارکنده مشت بچما در بلندی لبهای مشت خارکنده های خارکنده کله کنده آینه بندی بینده که وشتر فشفشنگی پاچکای سیمشب دایرای موجی روغن بزغالک دوچا سیمشب از دولتی بزغالیم آیه مردشوی دادیم از دولتی بزغالیم آیه مردشوی چشمکی بزغالی کم آینه کی روی آیه کم چشمکی بزغالی کم آینه کی روی آیه کم از دولتی بزغالیم آیه مردشوی دادیم از دولتی بزغالیم شاخکی بزغالی کم سرمدانین آیه کم شاخکی بزغالی کم سرمدانین آیه کم از دولتی بزغالی آیه ندشای دادیم از دولتی ما سال نو 21 مرد سال نو میلجر بچه همه میلجر است دخترها و پسرها و 13 و میدران انا بعد سنبیسه میکنیم نان میپزیم خزان تلده مرغ میخوریش میکشیم انا شوربا میکنیم حلسه سملک انا بعد شوربا انا میشنیم دوره اولوشکره ده بچه ها میتیم حوله همسایه ها با اولوشکره ده همسایه ها میدراریم خانه های همسایه ها میریم اولوشکره حلوا نان سنبوسه میبریم انا بعد دوره کرشته میخوریم 50 تا نان اولوش کرده میتیم 50 تا 60 تا نان ده حوله اولوشکره میبریم میتیم بچه برای 13 سالگیش گفته ترازوها یک طرفش بر نان و حلوا یک طرفش بچه 13 ساله برمیکشیدن همین برابرش نان و حلوای برکشیده بعد همین نان اولوش کرده ده همسایه ها میدادن سیل گل سرخ وقتی گل سرخ وقتی گل سرخ سیل گل سرخ شباکتی میگشتن حلیسه میپختن شبا اولاو میموندن یوشا اولاو میموندن دویره میزدیم
Mm-hmm.